یه آدم تو زندگیش چه چیزایی میخواد؟ یه شغل خوب برای تأمین نیازاش، پول برای به دست آوردن آسایش، عشق برای زندگی شاد. مگه نه؟ تو این موقعیتی که الان تو زندگی داری، همه اینا رو میتونی به آسونی به دست بیاری. شاگرد اولی، یه دوره 1 ساله که بگذرونی میتونی بهترین کارا رو پیدا کنی. با یه ذره سعی و تلاش میتونی به هر چی که تو زندگیت میخوای برسی. یه دختر مهربون و دلسوزی مثل مریمو که داشته باشی، میتونی بقیه یه سفر زندگی تو خیلی قشنگ طی کنی. دیگه این یأس و این ناراحتی آخه برای چیه؟ جمال، فقط اونی که به دست بیاریش عشق نیست. این که یکی رو برا خودت بخوایم عشقه. فقط برای یکی اشک ریختن عشق نیست. اشک یکی رو پاک کردنم عشقه. ولی شاید ما آدما هممون یه ذره خودخواهیم. برای بیان قصه هامون دنبال شونه های یکی دیگه ایم. ولی هیچ وقت شونه هامونو برای غم بقیه در اختیارشون نمیذاریم. تو نمیتونی دست از این خودخواهی برداری؟ میتونم از خودخواهیم بگذرم، ولی نمیتونم بی‌انصافی کنم. فائزه مریم دختر خوبیه، ولی چی کار کنم؟ تو دلم فقط حوریه. مریم برای منم بشه، نمیتونم بهش علاقه‌ای داشته باشم که به حوری دارم. مریم میتونه اون عشقی رو بهت بده که نتونستی از حوری بگیری. بس کن فائزه. چیزی رو که براش خواهش کنی یا بگیری دیگه اسمش سخاوت و بخشندگی اون طرف نیست. محبت خیرات نیست، احساسه. جمال احساسشو داده به حوری. تو برای چی یه چیزی به این کوچیکی رو درک نمی کنی؟ مریم من فقط بس کن فائزه. بعدش هم خواهشن انقدر برای من گدایی نکن. من تا حالا هر کاری که کردم برای دل خودم بوده. جمالم هر کاری میکنه برای دل خودش میکنه. داری میری؟ آره. آخه تا که اینجا سربار شما باشم؟ به جای اینکه سربار دل کسی باشی، بهتر سربار شونه‌هاش باشی. مریم انقدر مهربونه که بدون هیچ چشم داشتی عین یه دوست میتونه همه زندگیشو بهت بده. خودم میدونم. ولی اینجام که بمونم نمیتونم هیچ کاری براش انجام بدم. الان حداقل میتونم جلوی چشم مادرم باشم. تا اون امید هر چقدرم دروغی
که تو چشمای پیرش هست اونم نابود بشه. تو عاشق شدی جمال. مادرت این وسط چه تقصیری داره؟ برای چی میخوای موفق نشدن تو نشونش بدی؟ اگه نمیخوای پیش ما بمونی نمون. ولی حداقل برو رو پای خودت وایسا. اسیر حوریم من. خب میخوای بری به مامانت چی بگی؟ جمال، مامانت تو رو فرستاده بود تا با حوری ازدواج کنی؟ هدفت این بود که روستاتو ول کردی و این همه راه اومدی؟ فائزه من تو هنوز اینجایی؟ نرفتی؟ مریم، وایساده بودم ازت تشکر کنم. کارایی که تو برام کردی رو تو عمر دارم فراموش نمی‌کنم. آدمی که محبت‌های مادرش یادش نمیمونه جالب نیست همچین حرفی به زبون بیاره. آخه تو چی کار داری فائزه؟ برای چی تو زندگی خصوصی جمال دخالت میکنی؟ من نگران تو هم. خیلی خوبم میدونم که این هر تصمیم غلطی بگیره اثرش حتما رو تو هم هست. تو رو خدا به فکر من نباش. برو به کارت برس. برو فائزه. عجب بابا، زندگی برای ماه، تصمیم با ماه بعد. این نگرانه. همش میاد یه نصیحتی میکنه. جمال، هر کاری که فکر میکنی برای زندگیت خوبه همون کارو کن. حرفای اینم ول کن. مریم، مریم اگه بگم مغزم اصلاً الان کار نمیکنه چی؟ ها؟ اگه حرف من برای تو کوچکترین اهمیتی داره، میگم اینطوری نرو جمال. مامان تو روستا اسم تو با کلی افتخار میگه. پس افتخارش بمون. میدونم برای عشقت خیلی ناراحتی جمال. نمیخوام وقتی هم مادرت از این دنیا رفت بشینی و برای آرزوهای به ثمر نرسیدش قصه بخوری.